چطوری رفقا، من شوکوهی ام و امروز میخوام یه سافت باکس از برند گوداکس رو براتون آنباکسینگ کنیم. نسخه پورتابل اکتاباکس هستش. اما قبل از هر چیز یادتون نره که حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، نظرتون رو واسه به صورت انگلیسی بنویسید و اگه از اینستا دارید منو میبینید حتما اون دکمه فالو رو بزنید. بریم که داشته باشید. I'm feeling like a dime, but I'm looking like a queen. You can come and have another, but you better kiss my ring. Welcome to the future, my name is Fly. Hello, hello, holla, hey, bye bye. خب این روش که آدرس منه، به دردتون نمیخوره. من اینو A few moments later. La ciencia. Twelve seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow. Tomorrow for sure. اینقدر از این کارتون بازی ها بدم میاد. چسب کارتون باز شد. خب بالاخره از کارتون تونستیم درش بیاریم. مرسی از فروشگاه مرکزی کنون استان گیلان که اینو برای ما فرستاد. رفقا بالاخره بعد از کلی تلاش اینجا روی آرم گوداکس رو روش نوشته، رو چسب. و این هم از چترش. $2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2. Day. یه همچین چیزی شد. 80 سانتی متر این شوهش و یه مدل 120 سانت هم داشت و به این صورته که اینجا یه دونه زیپ داره که اگه بازش کنیم میتونید فلاش دوربین رو روی سپایه بذارید و از اینجا ردش کنید و نور میخوره به چتر و برمیگرده و یه فیلتر نرم کننده هم که داره نور رو نرم میکنه و به بیرون منتقل میکنه.
خب یه همچین حالتی میشه و من الان فعلا فلاششون ندارم. یادتون نره که حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، نظرتون رو مثلا بنویسید و ببخشید که یکم طولانی شد. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.